سلام به همه دوستان عزیزم. امروز میخوام داستان زندگی یکی از تاثیرگذارترین نقاشان جهان را براتون تعریف کنم. کسی که با رنگ‌ها احساساتش را بیان میکرد و نگاه تازه‌ای به هنر آورد. وینسنت ون گوگ، هنرمندی که آثارش امروز در بزرگترین موزه های دنیا دیده میشن، اما در زمان خودش چندان شناخته شده نبود. ون گوگ در سال 1853 در هلند به دنیا آمد. او در جوانی کارهای مختلفی انجام داد، اما هیچ کدوم با روح حساسش هماهنگ نبود. در 27 سالگی شروع به نقاشی کرد و با سبک خاص و رنگ‌های زنده دنیای اطرافش را به تصویر کشید. زندگی ون گوگ پر از تنهایی و سختی بود. او از بیماری روانی رنج می‌برد و تنها کسی که همیشه کنارش بود برادرش تئو بود. با وجود تمام مشکلات، ون گوگ بیش از 2100 اثر هنری خلق کرد. امروز تابلوهایی مثل شب پرستاره، اتاق خواب، گلهای آفتابگردون جزو شاهکارهای هنر دنیا هستند. ون گوگ در 37 سالگی از دنیا رفت، اما هنر و احساسش هنوز در دل آدم‌ها زنده است. اگر از این ویدیو لذت بردین، خوشحال میشم با لایک و سابسکرایب از من حمایت کنید. این به من انگیزه میده تا ویدیوهای هنری بیشتری براتون درست کنم. مرسی از همراهیتون.